حیات اساس گذاره، تمدنی که برای تمام بشریت انتخاب شده است عبارت از مرحله ها بوده و هر مرحله آن دارای چالش ها و مشکل ها بوده، اما پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم توانستند که با تیم کاریشان، با گروه کاریشان و استراتژی های مشخص کرده اشان این همه مرحله ها را به کامیابی طی کنند و در مدت 23 سال یک تمدنی که برای تمام بشریت انتخاب شده است آن را در مدت 23 سال بنیاد کنند. پس بینندگان عزیز، بیایید حیات پیغمبر خدا را از نگاهی مدیریت و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم را همچو رهبر در برنامه امروزه صحبت کنیم. پس رهبری با اخلاق، اخلاق را ما چگونه معرفی میکنیم؟ اخلاق هر آن عادت های نیکی که تأثیر کننده است بر رفتار و اعمال یک شخص. اما اینجا در اینجا نیک در نزد غربی ها به یک تعریف معرفی شده است و در نزد شرقی ها یا مسلمان ها به دیگر تعریف، چون که در نزد شرقی ها نیک هر رفتار و عملی که از طرف شریعت، عقل و عرف و عادت جامعه همچون نیک معرفی شده است آن را نیک میگویند. پس هر پیشوا و یا اینکه رهبر مردم را با اخلاق نیک رهبری کند آن چی است؟ عبارت از اخلاق، یعنی که رهبری با اخلاق می باشد، یعنی که هر کسی که مردم را با اخلاق خوب و اخلاق نیک رهبری کند آن رهبری با اخلاق می باشد. و پس چگونه ما به رسیدن به رهبریت با اخلاق؟ وقتی که ما گفتیم باید که یک رهبر چی باشد؟ دارای اخلاق نیک باشد. پس چگونه رهبر دارای یک اخلاق نیک می شود؟ از طریق 4 نقطه، یعنی که وقتی که 4 چیز را کنترل کند و آن را اداره کند می تواند که چه کند؟ رهبری با اخلاق باشد. ببینید اولین چیز فکر انسان. وقتی که انسان فکر را استفاده برده و هر فعالیتی میکند برای پیش از اجرا نمودن آن فکر خود را استفاده برد میتواند که چه کند؟ بهترین رهبری، یعنی که رهبری با اخلاق باشد. ببینید سازشنامه مدینه پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم وقتی که از مکه به مدینه هجرت کردند با تمام ساکنان اهل مدینه چکار کردن؟ یک سازشنامه به امضا رسانیدند. کی بودند؟ یهودیانی که در مدینه بودند و نصرانی هایی که در مدینه زندگی میکردند، مسلمان ها، اوس، قبیله اوس و خزرج و اینچنین کسانی که اسلام را قبول نکرده بودند در دینی وثنیت و اینکه بت پرستی بودند، آنها 5 طایفه و با شمول مهاجران از مکه این سازشنامه را امضا کردند. و این سازشنامه اگه از بنهای اساسی آن سازشنامه چی بود؟ این بود که هر کسی که بر علیه مدینه اگر حمله کند همه با یک جایگی از مدینه دفاع خواهیم کرد و هر قبیله و هر قومی از اهل مدینه اگر بر علیه آن حمله شود ما حتما دفاع از آن خواهیم کرد. پس چنین فکر نتیجهش چی بود؟ یک امن و ثبات در جامعه. دوم، بازار مدینه. مشکلاتی که بعد از هجرت مهاجرین داشتن این بود که عموماً مردم مهاجر از مکه وقتی هجرت کرده بودند آنها اهل مکه تاجر بودند و بیشتر با در حیاتشان با تجارت مشغول بودند و مهارت های تجارتی بیشتر داشتند. اما مردم مدینه، اوس و خزرج کی بودند؟ کسایی که بیشتر با زراعت کار و فعالیت میکردند. و در داخل مدینه بازارهایی که وجود داشت، بازارها که بود مال از
مالک آنها ساکنان مدینه بودند، که آنها کی بودند؟ مالک آنها یهودیای مدینه بودند. برای همین پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم خواست که این دو مهارتی که مهاجرین دارن و اهل مکه دارن آنها را استفاده برد. پس مردم مکه مهارت تجارتی دارد و مردم مدینه مهارت کشت و زراعت دارد. یک بازار را تأسیس کردند در نزدیکی مسجد بعد از بنیاد کردن مسجد، و آن در آن بازار مردم مدینه آن چیزی رو که زراعت و کشت و زراعت میکردن آورده به سودا میگذاشتن، و مردم مکه با چی بودن؟ مشغول تجارت میشدن، از آنها خریده و در آنجا میفروختن. پس چنین فکر سبب چی شد؟ سبب ایجاد شدن یک توازن اقتصادی در جامعه مدینه شد، که اگر من بادا فردا هر مشکلاتی شود با از پیدا شد از جهت یهودیان، حتما ضربه در اقتصاد وارد نخواهد شد، به خاطر آن که تمام بازارها از طریقی که کنترل میشن از طریقی یهودی ها. پس با ایجاد کردن بنیاد کردن این چنین بازار توانست پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم که یک توازن اقتصادی را در جامعه مدینه برپا کند. دوم، اداره کردن احساسات، شعور و عاطفه. احساسات، وقتی که انسان احساسات را اداره کرد میتواند که چکار کند؟ ترس و غضب و شهوت را اداره کند، چون که شهوت، ترس و غضب عبارت از یعنی که مربوط احساسات هستند، و هر وقت که انسان شهوت و غضب خود را کنترل کند میتواند که چکار کند؟ یک رهبری با اخلاق باشد. و باوری ها، برای هر شخصی که باوری خود را کنترل کند و یک باوری خوب داشته باشد، آن هم میتواند رهبری با اخلاق باشد. چگونه؟ ببینید، بعضی باوری های هستند که بعضی اشخاص به این باور هستند که اگر فلان شخص بیشتر فعالیتش خوبتر است در یک تشکیلات و کارخانه، شاید که بعد از مدت وظیفه من را اشغال کند. برای همین همیشه کوشش میکند که آن را چکار کند؟ سرکوب کند. چونین فکره چی از خطا هست. برعکس، وقتی که یک رقابتی سالم در بین این دو باشد، هر دوی آنها فعالیتی خوب کنند، و بر اساس یک رقابتی سالم این سببی چی میشد؟ سببی پیشروی هر دوی آنها میشد، و در آخر تشکیلات چکار میکند؟ پیشرفت میکند. و چهارم، مقصد. و هر وقت هر شخصی که مقصد خود را کنترل کند و مقصد خود را مقصدی نیک اختیار کند، میتواند که چی شود؟ رهبری با اخلاق باشد. پس با کنترل کردنی، با استفاده بردنی فکر و با کنترل کردن احساسات و تغییر دادن باوری ها و تغییر دادن مقصد به یک مقصد نیک، یک رهبر میتواند که رهبری چی باشد؟ با اخلاق باشد. خود اداره کنی. دوم نقطه ای که یک رهبر چگونه میتواند رهبری چی باشد؟ با اخلاق باشد. از طریق چی؟ خود اداره کنی. ما چگونه میتونیم خود را اداره کنیم؟ پنج سوال است که اگر ما کوشش کنیم جواب درستی آن را برای خود پیدا کرده، و در ما حول این سوال ها همیشه فکر کنیم و همیشه فعالیت کنیم، ما چکار میکنیم؟ میتونیم خود را اداره کنیم. اولین سوال این است که چرا زندگی میکنیم؟ مقصد زندگی چی است؟ مقصد زندگی چی است؟ آیا فقط بنیاد کردن خانه هست، یعنی که خریدن ماشین هست، یعنی که رهبری کردن و پیشوایی کردن مردم از و بیرون بردن یک شرکت و یک کارخانه و یک کشور از یک بن‌بست به یک سطح اقتصادی و یک سطح زندگی خوب؟ چرا به دست آوردیم ما در حیات؟ چرا میخواییم به دست بیاریم؟ چرا میخواییم کسب کنیم؟
در حیات. واقعا اگر ما خوشبختی میخواهیم، پس باید کار فعالیت کنیم که چی شود سبب خوشبختی ما شود. آیا من با نفس خودم صادق هستم؟ آن هدف هایی که معین کردم آیا واقعا برای آنها فعالیت و کار میکنم یا اینکه نه؟ چهارم، در کدام صاحب باید کار کرد؟ انسان باید بداند که در کدام ساحه بیشتر و خوبتر فعالیت میکنه، در کدام ساحه سست و ناتوان و ضعیف است. وقتی فهمید که در کدام ساحه بیشتر و خوبتر فعالیت میکند و در آن ساحه اگر فعالیت کند، میتواند که چی کند؟ خود را اداره کرده و همچون اینچونین در همون ساحه چی شود؟ بهترین رهبر شود. کدام لایحه و کارهای بزرگ را انجام دادم؟ این را انسان وقتی که به خود همیشه سوال میکند که چی فعالیتی کردم در حیات، و انسان را چنین سوال وادار میکند که باید همیشه فعالیت کند و کار کند که به یک مقصد نیک و آن لایحه‌ای که در حیاتش انتخاب کرده است و آن نقشه‌ای که در حیاتش انتخاب کرده است حتما به آن خواهد رسید. اگر چنین سوال ها را به خود کرد، به خود داد و جواب آنها را داده و طرزی که جواب داده است، همیشه در مورد این سوال ها و جواب ها فکر کرده، اگر فعالیت و زندگی کند، میتواند که خود را چکا کند، اداره کند.